دوستان همگی سلام، امشب میخوام راجع به یه فیلم تازه 2023 آخری به روز شدم به اسم بوی ایز افرید، بو ترسیده. های یه کاری ادار جوان حرف بزنم که بازیگر فوق‌العاده است توش. این که میگم فوق‌العاده است، توی سینمای 20 سال اخیر کمتر بازیگری رو به یاد میارم که انقدر توانمند بتونه حس به ما بده، چشمش درست باشه، بدنش و دستاش کار کنه. دا فینیکس اینجا اینه، نقش یه آدم مضطرب پارانوید رو بازی میکنه که مدام در اضطرابه. این اضطراب بیمارگونه شده و حتی توی خواب هم گاهی صداهایی میشنوه که در بیرون اتفاق افتاده. به صدا حساسه و مدام تصویر مادر جلوش. فقدان بزرگش که هیچ کس تو دنیا نداره جز مادر، اینه که مدام به مادر مثل یک بچه کوچک رشد نیافته توضیح بده و هر توضیح اگر کامل نباشه عذاب وجدان میگیره. اینجا هم گفتم هم برای اینکه یکم مد شده که کاراکتر همون ابتدا جلوی دکتر روانکاوش تراپیستش بشینه خودش رو ترسیم کنه. این یعنی چی؟ این اپیدمی شده توی سپرانو همینه، توی این فیلم بویز افرید که خیلی جلوتر از سپرانو هم همینه و تو خیلی از فیلم ها و سریال هایی که میبینیم انگار که کاراکترها همه محتاج تراپیستن. این یعنی چی؟ این یعنی زندگی امروز در جهان مدرن و پست مدرن و اولترا مدرن احتیاج به تراپی شدن داره، احتیاج به روانکاو داره. این مشکل گسترش و رشد و حکومت تکنولوژی، استراب های ناشی از این. این نکته بود که به نظرم تو خیلی از آثار میبینم. ببینید صحنه اول رو، روی یک صندلی معذب نشسته، دستاشو ببینید چجوری سفت کرده و معذبه به شدت. چهره دوربین از جلو داره میگیرتش، دوربین یه کار برگمانی عالی میکنه، یعنی با یه زاویه کوچک لوانگل به کاراکتر آرام و آرام نزدیک میشه. چشم غیر مسلح ممکن این نزدیک شدن رو تشخیص نده. حالا چرا داره این کارو میکنه؟ چون هر توضیحی که داره به تراپیستش میده یک مسئله رو جلو میبره، یه مسئله درونی خودش. اینقدر این حرکت یوربین جدی و کار بلده که آدم فهم کنه با یه فیلمساز درجه یک طرفه که طرف نیست. و فینیکس عالی از پس این پلان‌های طولانی اینطوری برمیاد. چشمش، صورتش، دستاش، همه آروم آروم دستا هم حذف میشه، تصویر میدیوم کلوز میشه و یه جای معینی کلوز میشه. ما با همچین پدیده مواجهیم. یک پسر مسن، دقیق تر یک پیر پسری که هیچ کس رو نداره، یه مادر داره که در شهر دیگه است،
بعدم میفهمیم چقدر ثروتمنده و خودش در یه محله پرآشوب شبیه چایناتاون، پرآشوب، پر از مثل یه جنگل آدمیزادی امروزی زندگی میکنه. یعنی مرد سراپا لختی که وحشیه و چاقو زدن و همه این چیزهایی که اصلا آدم باور نمیکنه که اینقدر واقعی باشه که هست، میخوره به تمام اون دنیای پارانوید این کاراکتر. بو خب بو در این محله زندگی میکنه. خونه خیلی آشفته است، خونه خیلی کم وسیله است و خونه در واقع طبقه متوسطیه که تنهاست. یعنی یه آدم طبقه متوسطی در یه خونه در یه محله که عرض کردم. این در میاد یه رو 20 دقیقه اول فیلم کاملا هم مکان رو به ما میده هم کاراکتر رو به ما میده. میخواد بیاد سوار هواپیما بشه بره شهری که مادرش زندگی میکنه، کلید رو در جا میذاره و چمدونش تا میره برداره میبینه اینا نیستن، یعنی دزدیده شده. انگار که باید یه هم چیزی میشد. میخواد تلفن بزنه، تلفنش جواب نمیده، قطع میشه. میاد بیرون بره یه چیزی بگیره، چند سکه نداره. یعنی یک بلبشوی اساسی مدام بهش فشار میاره و حوار میشه سرش. تلفنش با مادر خیلی خوبه. چیش خوبه؟ چیش اینه که مادر که ما نمیبینیمش هنوز داره ازش سوالات که از یه بچه مدرسه ای میکنن میپرسه که تو دلت نمیخواد بیای، مخصوصا کلید و رو در گذاشتی گم شده فلان. یعنی هیچ کم از این توضیحاتو باور نمیکنه. I know but mom my key got stolen out of my door. خیلی خوبه. چی خیلی خوبه؟ ما هنوز مادر رو ندیم اما کاراکتریزه میشه برای ما با توضیحات مقاومت هایی که در مقابل با میکنه و بو به شدت آشفته میشه و به شدت از عذاب وجدانش که تو آستینشه در واقع رشد میکنه. تا این 3 و 1 ساعت اول فیلم ما این داستان رو داریم، داستان رفتن به این سفر و نشدنش و بالاخره این قسمت تموم میشه. ناگهان در این شرایط یه خبر برای بو میاد از طریق تلفن موبایل که مادرش مرده، سرش بریده شده. خیلی فانتزی، خیلی هارر، خیلی غیر واقعی. باز میخوره به این مکان، فضایی که اول فیلم ساخته شده. هم ما هم با تعجب میکنیم از این مرگ. لوستر افتاده، سر مادر قطع شده. اینم توی یه مکالمه تلفنی به بو گفته میشه. مکالمه خیلی خوبه، یعنی خیلی انداز است. کسی که پشت تلفن یه مامور پست که اومده یه هم چیزی مواجه شده، این ازش آدرس میخواد. اینا همه این لحظات توی فیلم خوب در اومده. نه دوربین کارشو بلده، صداها خیلی خوبن و به نظرم فیلمساز صدا میفهمه. شخصیت بو و سفرش، اجبار به این سفرهایه برای دیدن مادر و دلتنگی نیست. باید بره مراسم ختم مادر شرکت کنه. تنها پسرشه. و این تعلیق ایجاد میکنه برای بو و برای ما که زودتر برسه به این مراسم.
با مورد حمله این عرازل قرار میگیره، بعد یه ماشین بهش میزنه، لت و پار و خونین و مالین میشه و میفته. حالا این تأجیل رو هم برای رفتن داره. این کمتر از سرابه اولی فیلم. بالاخره یه خانواده خیلی سمپاتیک، خیلی آدم حسابی و متمول اینو نجات میدن، میبرن خونه ازش مراقبت میکنن. یه زن محسن که به سرشو از دست داده، یه مرد آدم حسابی، خیلی خیلی معقول، با بستری تو اون خونه و باز بستری شدنش خیلی بازی درست فنیکس رو داره. تو اتاق دختره کوچک خانواده، تنها دختری که توی خونه است، یه دختر 17-18 ساله زندگی میکنه، بستری شده. برادرم رو قصب کرده اونجا رو با اراده مادر خونه. تا اینجا ما یه آنتراکتی داریم از اینکه حجم خشونت و بلاهای مختلفی که سر بوم میاد تهنشین شده، آرام شده و داریم نفسی میکشیم. خبر اینه که بو باید سریع بره خونه مادر. از اینا خواهش میکنه. خب اوائل یکی دو روز اول که خیلی حالش بده و نمیتونه دکم. بعد به محض اینکه حالش به هوش میاد و یکم چیز میشه، یادش میفته که باید بره و به اینا میگه من باید برم. میگن که آقا هواپیما غیر ممکنه برات، چون تمام زخمات باز میشه و خطرناک. این سفر رو، این تعلیق رو ادامه میده و این سفر رو به عقب میندازه، انگار میخواد که یه هم چیزی باشه. ناخودآگاه مقاومت ناخودآگاه بو در برابر این نکته که برسه حتی به تشییع جنازه مادر این کار میکنه و این در میاد توی فیلم با بازی درست، با دوربین اندازه. ناگهان دختر خانواده که خیلی معقول، فقط یه معترض کوچیکه که این اتاقشو اشغال کرده، غصب کرده، چهره دیگه ای ازش میبینیم. یه چهره به شدت روانپریش، معترض، اگرسیف. پدر خانواده که قراره برو با ماشین ببره سفر، چون ما آبه ما نمیشه، پزشک کار براش پیش اومد. من هم دارم قصه رو میگم، هم سعی میکنم در پس گفتن این قصه نکات مهم سینمایی و دراماتیک فیلم رو هم توضیح بدم. این تعبیر سفر که میگم احتمال زیاد خواست ناخودآگاه کاراکتره، به جایی میرسه که دیگه میخواد واقعا بره. دکتر یه عمل جراحی براش پیش اومده، باید بره بیمارستان، نمیشه. زنه هم باش با دکتر میره. این تو خونه تنهاست با اون دختر دیوانه که بعدم میفهمی. دختر حاضر میشه با یکی از دوستاش اینو ببره سفر. به زور سعی میکنه بهش یه سیگار پر شده از مواد مخدر، نمیدونم چی، بهش بخورونه. اینا همه چیز در خدمت اون تصویر آشفته نیمه سورئال اول فیلمه که واقعیه، اما اینقدر ناجوره یه آدمی که در حال از تخف داره میفته، این چیز عجیب غریب اول فیلم. همه این تصاویر یه وحدتی دارن، این وحدت توی اثر در اومده، بازی هم کاملا با این همخونه. از اینجا به بعد فیلم آسیب میبینه. یعنی این دختره که از یه دختر معقول، ملوس، معترض، عادی و امروزی تبدیل به یک جانور میشه،
در نمیاد. هرچی در نمیاد. ما اصلا نمیفهمیم این دختره برای چی باید یک سطل رنگ بخوره. رنگ آبی بخوره. رنگ آبی رو بپاشه به در دیوار اتاقش و بخوره. هیچ دیوانه چه این کاری نمیکنه. خب این باید در بیاد اگه یه هم چیزی وجود داره. نمیدونه فیلم سازی رو در بیاره. بیسش رو نمیسازه. علت رو در درون دختر جستجو میکن. ما باید معلول رو که میبینیم از معلول به علت برسیم. علتی در کاریست. مادره میرسه و مادره سعی میکنه که دختر رو نجات بده و رنگی که اون خورده رو با دهانش در واقع بیرون بکشه. مثل نفس دادن. و دعوای عجیب و غریبی میکنه با کاراکتر ما. بو. که حالا شناختمت که هستی. بو هم باز سطل رنگ برو سر دختر است. نابود شده مستعصل. دوباره شرایط روانی اوائل فیلم تولید میشه. با مورد اتهام قرار میگیره، از اون خونه پرتاب میشه بیرون. غیر از نکته دختره که عرض کردم، فیلم همچنان داره جلو میره تا یک ساعت و نیم اول، تا بالاخره با میره به سفر. سفر قراره از یک سفر ساده از یک شهر به شهر دیگه تبدیل به یک سفر اودیسه‌وار برای خودشناسی بشه. این فاجعه میشه. الگوی خوب این کار فیلم برگمانه، توت فرنگی‌های وحشی، که دکتر بورگ باید بره به یه سفر با اینکه جایزش رو بگیره و تو این سفر خودش رو پیدا میکنه. هی با خودش مواجه میشه و با خاطراتش. این کاریکاتور این سفرهای به اصطلاح اودیسه‌وار فردی با اتومبیل به شهر دیگه است. خب از پس این بر نمیاد. انقدر بر نمیاد که مجبور هی قصه های اضافه به فیلم تحمیل کنه و فیلم معقولی رو که میتونه تو 2 ساعت بستشه به یک فیلم 3 ساعته به شدت کسالت بار بی ریتم بی منطق تبدیل کنه. سرانجام میرسه به خونه مادر. اجازه بدید یه فلاشبک بزنم توی صحبتم. قبل از که برسه به خونه مادر تو این داستان گم میشه و میفته توی جنگل. جنگلی که آدم هایی که دوست دارن پیکنیکی زندگی کنن توی جنگل ها با اونا مواجه میشه. ازش استقبال میکنن، حتی یک زن بهش تمایل پیدا میکنه. این گروهیه که تو جنگل داره تئاتر بازی میکنه. این صحنه تئاتر در واقع باز دوباره چیزی شبیه این گذار اودیسه‌وار به خونه، شبیه اون داره کار میکنه. به شدت بد، طولانی، کلیشه‌ای، بد. آدمی که روی استیج داره ماجراشو تعریف میکنه با دکور خیلی پریمیتیو مقفایی، در واقع یه جوری جوه بوه ماست، شبیه اونه. قیافه نه ولی ماجرا. و یه جوری بوم میاد رو استیج با زنجیر به پا و حالا یه صدایی از تو همون نمایش میاد که باز یک زن نمایشی عروسکی بهش میگه که باید از زنجیرهای این منت خلاص شی. با تبر این زنجیر رو میشکن پاره میکن. این ادعای این که این زنجیر به پا، زنجیر این من محصور شده
در دنیای مادره و در دنیای به اصطلاح خودخواهی های شخصی خیلی احمقانه است. فیلم از اینجا به دام نماد پردازی میفته. نماد پرداز میشه، حوصله سربر میشه و آشفته میشه. بوی که هرگز پدرشو ندیده تو همین جنگله با یه آدمی مواجه میشه پیر که فکر کنه اون پدرش باز در نمیاد. پیر میشه تو این سفر، چهرش ریش و موی سفید پیدا میکنه و چهره شبیه چهره آشنای لئوناردو داوینچی برای ما میشه. خوش قیافه پیر سفید مویه که بیمنیه. این گذار هم در گذار در زمان زندگی بوئه که روی صحنه است، هم گذار بیموردیه که حالا این پیره که در جستجوی خانواده است باید برسه. نبینید یک فیلم تنده پورتری یه آدم مشکلدار روانی تبدیل به یه نماد زندگی میشه. فیلم از اینجا نابود. دوباره بعد از این که گفتم فلاشبک بزنم، این پایان فلاشبک، با اون میرسه به جای خونش، خونه مادر. یه قصر مدرن عجیب و غریب پر از شیشه است. مادر قرار مرده باشه و تو جد تابوت باشه. تابوت به ما نشون میده که سر نداره. یه آشنایی با یه دختری داره که در زمان بچگیش از جایی که بو و مادرش زندگی میگردن کنده میشه در سر خانواده، میرن به یه شهر دیگه. خیلی دختر جوان و بو جوان. به زور مادره هم مثل خانواده دختره به زور دختر را دست بو و خداحافظیشون رها کرد. این تصویر برای بو باقی مونده. مدام دختر ازش قول خواسته که پاش بیسته. بو هم قول داده. بو از اون موقع، از اون بچگی تا الان با هیچ زنی و دختری نبوده. گفتم چرا؟ حالا که داره خونه رو میگرده، هیچ کس دیگه نیست، همه رفتن، با یه زنی مواجه میشه امروزی که میخواد ماشین بگیره بره. با میاد از خونه بیرون با اون مواجه میشه. این مواجهه بازم مواجهه خوبیه. فاصله این دوتا در میاد. اشتیاق با این دختره و دختره بالاخره اونو شانس هایی. اینجا برای اولین مرتبه بو ظاهرن یه مسئله مهمش حل میشه. با دختره هم آغوشی میکنه برای اولین مرتبه. حضور دختره در واقع دختره فاعله و بو مفعوله. بعد از این دختره میمیره. نمیفهمیم بعد از این اول میمیره. مادره اینجاش مهمه. شاهد این ماجراست. مادری که اینو به زور از دست دختره رها کرده. مادره رو میبینیم که نمرده. انقدر پرداخت از اول بین ایلوزیون، توهم و واقعیت در نوسانه و اوائل فیلم موفق میشه این تصویر واقعی یا توهمزا رو به ما توضیح بده که اینجا هم فکر میکنیم توهمه. نمردن مادره. بعد میفهمیدن واقعا مادر نمرده. یه خدمتکار جای خودش گذاشته. سرش هم زدن. و پول هنگفتی هم داده به خانواده. مادره چیه؟ یه عجوزه، یه زشت مختدر زده بوه. چه تصویر بدی از مادر میسازه. تصویر غیر انسانی.
او با مادر که مواجه میشه، مادر مرتب بهش حمله میکنه که تو این کارا رو کردی و شاهد این هم خوابگی هم بوده و بیشتر از عصبانیه. با دوباره تنها، نمای آخر فیلم منو بیشتر یاد پلتفرم میندازه یا یاد پارازیت میندازه. شبیه بوب در یک قایق نشسته پارو میزنه و به یه جایی میرسه که دورش این استودیومه، پر آدمه. تو این قایق مورد حمله کلامی مجری برنامه هست، مادر هم هست، مدام محکومش میکنن. این استودیوم محکوم کننده باز دوباره تمش به نظرم از توت فرنگی های وحشی میاد که دکتر بورگ تو یکی از رویاها محکوم میشه به علت خودخواهی و تنبیهش هم تنهاییه. همین تم در بو رخ میده به شکل امروزیش، به شدت و بسیار بد و بسیار بی‌منطق. و اونجا تک و تنها موتور قایقش هم منفجر میشه و بو میفته و قراره بمیره. فیلمی که میتونست یک فیلم یک ساعت و نیمه تا دو ساعته جدی خوب کاویدن در اون یک شخصیت باشه، تبدیل به یه فیلم فانتزی و مزمحل میشه و از بین میره. و من متاسفم که فیلم نامنویس و کارگردان به چنین پایانی تندر میدن، به علت نداشتن قصه، به علت نداشتن خیلی چیزهای دیگه و به علت مود روز. فیلم ابدا 3 ساعته نیست، جمع و جور میشد کرد و فیلم خوبی ساخت. فیلم در آخر فیلم بدیه، با یه بازی خیلی خوب از یه بازیگر جدی امروزی.